دوستان عزیز، امروز 25 январи соли 2022 ما در کوچه کیهان‌نوردان شهر بختر قرار داریم. منظره که شما میبینید، خب ما از نزدیک با شما منظره رو نشون بدیم. منظره که شما میبینید به قول اینجا رو کدام از صاحبکاران شهر بختر گرفته است. اطراف این موضع محکم کرده شده است، ولی جا معلوم است که اینجا نمیدونم ساکنان باشند. به قول همین پنجره های اینجا رو شکسته و خودسرانه پرتاب میپرتویند. با اطلاع مسئولین اداره کمونالی شهر بختر، این پرتوگاه غیر رسمی است و از طرف این کارخانه این پرتو کشانیده نمی شود. خود قضاوت کنید که در اینجا چخیلی که شما میبینید حیوان ها نیز مرده و خوابیدن، ولی من نمیدونم که اداره دولتی سانیتری وقتی جا می‌نگرد و بینید که در کنار انامین پرتوگاه راه هست که مردم با این از این راه رفت آمد میکنند و کودکان نیز در اطراف انامین پرتوگاه بازی میکنند و از همه طرف همین جایی که محکم شده است خانه‌های استقامتی ساکنان است. با قول مسئولان اداره کمونالی شهر بختر، اینجا را باید خودی همون صاحب ملک نظارت برد و نگذارد که مردم پرتاب خود را در اینجا پرتویند. از کدام گوشه که بر اینجا وارد نمیشوی غرام پرتو خوابیده است. من بینید اینجا سگای دیدو در روزی روشن نزدی نوتاریوسی ولایت است. اینجا اگر کسی که از کوچه کیهان‌نوردان آگاه نباشد، جای معمول نوتاریوسی ولایت و آنمون بالاتر نوتاریوسی ولایت جایگیر است در اینجا. و از نهادهای دخلدار شهر بختر انتظاریم که چی چاره جویی میکنن، زیرا از این منظره که در اینجا ما میبینیم به نهایت منظره تشویش آور است. ببینید اینجا سگچه مرده خوابیده است، در کنار این جوی آب میگذارد و این جوی بار پر از پرتو است.